بسم الله الرحمن الرحیم. صلی الله علی محمد و آل الطاهرین. با عرض سلام و احترام در خدمتتون هستم با جلسه 4 کتاب حفظ الصحه ناصری. خب در مقاله اول بودیم در تدبیر سته ضروریه و آنچه به آن متعلق است. گفتیم سته ضروری یعنی ضروریات ششگانی سلامتی که فصل اول تدبیر هوا بود، کلیاتش رو عرض کردیم. فصول سنه یا فصل‌های سال ربیع تدابیرش رو گفتیم ربیع فصل معتدلیه، کلیاتش و پرهیزاتش. صیف یا تابستان هم بیان شد، رسیدیم به خریف یا پاییز اصطلاحاً. خب مزاج اون میگه سرد و خشکه. مزاج پاییز سرد و خشکه. خب یه اتفاقی اینجا میفته. ببینید در بهار فصل معتدلی بود که حالا گفتیم خونسازی و اینها، حتی به گرم‌تر و اینها. بعد تابستان گرم و خشک بود. این خشکی دوباره اومد تو پاییز، یعنی خشکی تشدید شد. اما گرما چی شد؟ یک دفعه از یه فصل گرم وارد یک فصل سرد شدیم. خب میگه مضاد مزاج انسان، حیوان و نبات. چرا؟ چون اساساً حیات با گرما و حرارته. یعنی شما یک گیاهی که اگر داشته باشید یک حرارتی میخواد، یک رطوبتی میخواد. دقیقاً این فصل ما مخالف خونسازیم، مخالف حیاتیم، سردی و خشکی. برای همین بحث این زرد شدن برگ درختان یا بالاخره اشجار و اینها، تمام این اتفاقاتی که تو پاییز میفته اصلا به خاطر مزاج پاییزه، اون سردی و خشکیشه که مخالف حیاته. میگه اگر در صورت باریدن باران مایل به رطوبت میشه. در فصل تابستان خاطرتون هست دیگه، جلسه قبل عرض کردیم، گفتیم تابستان گرم و خشکه. اگر بارندگی زیاد بشه میره به سمت گرماتری. اینجا هم همینه، اگر بارندگی زیاد باشه ما این سرد و خشکی رو داریم. اینجا تفاوت داره ها، ببینید اونجا خشکی کم میشد، حتی میشد گرماتر، اما اینجا میگه خشکیش کم میشه، نمیگه کامل این خشکی از بین میره و میشه مثلا سرد و تر. اساسا ذات پاییز این خشکیه رو داره، ذات زمستان سردیه رو داره. برای همین شاید این مقداری خشکی کم بشه اما کامل از بین نمیره. موافق مزاج گرماتره، یعنی بهترین فصل برای افرادیه که گرما و رطوبت دارن. خب اینو تعدیل میکنه دیگه. اگر بگیم مثلا مزاج فصل 20% تأثیر داره در مزاج، خب میتونه این 20% کمک کنه یه مقدار گرما و رطوبت رو تعدیل کنه و به سمت اعتدال ببره. کمال مخالفت با مزاج سرد و خشک و کهولت. این فصل یکی از بدترین فصل ها اصطلاحاً از نظر مزاجی داریم میگیم، یعنی تمام فصول نعمت خداوندن و اینها از نظر طب داریم عرض میکنیم. این فصل از نظر مزاجی به شدت برای افرادی که سرد و خشکن یا در سن کهولت، مثلا 40 تا 60 سالگی که سن سرد و خشکیه، به شدت مخالفت داره. یعنی اینها فرض کنید سردی و خشکیشون تشدید میشه، دچار خشکی پوست میشن، میتونن دچار اگزما بشن و بیماری های این چنینی در این فصل زیاد میشه براشون. موجب امراض کثیره تقدمه ها. حالا ببینید این فصل امراض بسیار زیادی داره به خاطر اون سردی و خشکی که هست. اصطلاحاً میگن امراض سوداوی، چون باعث میشه خلط سودا در بدن زیاد بشه و بیماری های سوداوی تشدید بشن. یکی از علتایی که داره میگه، اولم اشاره کردم، میگه به خاطر تقدم تابستان. ببینید چرا؟ چون تابستان فصل گرم و خشک بوده دیگه. این گرمی و خشکی بوده، حرارت بالا بوده، بدن به سمت خشکی رفته، تحلیل اتفاق افتاده در تابستان. حالا اومده وارد چی شده؟ وارد فصل پاییز شده. خب پاییز شده، اینجا سردی و خشکی، یعنی اون خشکیه باز ادامه داره. خب بدنی که حرارتش زیاد بوده، خشکی زیاد بوده، تحلیل براش اتفاق افتاده، دوباره وارد یه فصل خشک میشه. این خشکیه پس ادامه دار میشه، میتونه بدن خشکتر بشه. وقتی خشکتر بشه چه اتفاقی میفته؟ ببینید دقت بکنید. شما یه چوب تر داریم، یه چوب چی داریم؟ خشک داریم.
کدومش زودتر آتیش میگیره، کدومش زودتر گر میگیره. برای همین شخصی که در تابستانی که گرم و خشک بوده، تحلیل بوده، خشکی بوده، وارد یه فصل خشک دیگه شده. این خشکی زیاد میتونه چیکار کنه؟ اصطلاحاً اون حرارت رو تشدید کنه، اون رطوباتی که در بدن هست، اصطلاحاً اون اخلاط چهارگانه، اونها رو میتونه چیکار کنه؟ ببره به سمت احتراق، یعنی مقدار خشک‌ترش کنه و سوختن براش اتفاق بیفته. این سوختن به معنای سوختن عامیانه نیست، به معنای خلطیه که حالا بعد مبانی طب سنتی، یعنی اصطلاحاً اون امور طبیعی طب سنتی رو دوستان بخونن یا یه قانونچه رو مثلا در مبانی طب تفصیلی کسی بخونه، اینها کاملا روشن میشه. این اصطلاحات تمام تحلیل داره، توضیح داره. میگه خب در پاییزی اتفاق دیگه هم هست، اصطلاحاً شبها سرد میشه، صبحها سرد میشه و ظهرها گرمه. یعنی این اتفاقی که از ظهری که گرمه یک دفعه به سمت شب میره، این میتونه خودش بیماری ایجاد کنه. در روایت هم داریم که مثلا از باد پاییزی خودتون رو بپوشونی، ولی باد بهاری خودش بیماری بره و کمک میکنه به سلامتی. از اونور محلل بدن میگه و محلل قوای بدن رو تحلیل میبره. بالاخره مخالف حیات دیگه خشکیه، محرق اخلاط، توضیح دادیم. چون اون خشکیه وقتی تشدید میشه، خشکی باعث چی میشه؟ خودش میتونه حرارت رو تشدید بکنه. برعکس رطوبت خودش حرارت رو چیکار میکنه؟ کم میکنه. هر چی این حرارت در بدن زیاد بشه میتونه اصطلاحاً خون رو بسوزونه، حالا به زبان ساده. در این فصل میگه وفور میوه، یعنی زیاد بودن میوه ها موجب امراض کثیره میشه. خود میوه زیاد اساساً برای همه افراد خوب نیست. افرادی که رطوبت های زائد در بدن دارن، افرادی که اخلاط زیادی در بدن دارن، خود این میوه های زیاد میتونه جابجایی در اخلاط ایجاد بکنه. برخی میوه‌ها رو که عرض کردیم مثلا مثل خیار، مثل هلو، اینها رطوبت‌های فاسد در بدن میتونه ایجاد کنه اگر افراط استفاده کنن. یا مزاج شخص فرض کنید خودش رطوبت هست، ببینید رطوبت اگر جایی بمونه خودش عفونی میشه، گندیده میشه. حالا این شخص بدنش پر از رطوبته، خب میاد اینها رو استفاده میکنه، افراط میکنه و بیماری‌های عفونی براش ایجاد میشه که گفتیم اینها رو در جایگاه خودش تفصیلاً عرض میکنیم. حمیات، تب‌ها، قوبا، زلق الامعاء، غذا در روده ها نمیمونه یا بیماری‌های پوستی، ارق النسا، درد مفاصل، جنون و عظم تعال. این ارق النسا یا سیاتیک توضیح بدم. ببینید این که میگن ارق النسا یا رگ سیاتیک، اصلا برخی فکر کنم مثلا منظور رگ خونیه. نه، ارق در طب سنتی به دو معناست. یکی به معنای رگ خونیه، یکی به معنای رگ عصبیه. اینجا منظور رگ عصبیه. حالا عصب سیاتیک چیه؟ از مهره‌های کمری که این قسمت باشه بهش میگن لومبار. این قسمتو از مهره‌های کمری، از مهره L4 L5 S1 S2 و S3 اصطلاحاً میشه 45 عذرخواهی می‌کنم 123. از این 5 تا مهره، یعنی 2 تا مهره کمری، 3 تا مهره خاجی، 2 جفت عصب از سمت راست و چپ خارج شده و میاد به سمت اندام تحتانی، میره به سمت پاها. اینو بهش میگن عصب سیاتیک یا همون اصطلاحاً ارق النسا، رگ عصبی سیاتیک. خب این وقتی از کمر خارج میشه، اگر اختلالی در مهره‌های کمری، مثلا فتق دیسک باشه، بیرون زدگی مهره باشه، یا اصطلاحاً سرخوردگی مهره، مشکلات این چنینی، اگر یا همون تنگی کانال نخاع، به هر طریقی به این عصبی که از کمر خارج شده فشار بیاد، درد ایجاد میکنه. این دردش میتونه در اندام تحتانی، خب بالاخره عصب سیاتیک رفته به سمت پاها. یا نه از اصطلاحاً از باسن یه عضله هست، عضله پرفورمیس، اون نقطه اگر چون عصب سیاتیک پشت این عضله خارج شده اسپاسم ایجاد بشه، این باشه، یا اختلالاتی که اندام تحتانی خون غلیظ میشه، بالاخره در کنار این عصب‌ها خون رسانی میکنن، اختلالات خونی باشه، اون هم میتونه عصب سیاتیک رو درگیر کنه که حالا برخی اطباء طب سنتی فست انجام میدن برای اون موردی که مربوط به اختلالات خونی باشه. خوبه. خود همینها هم که حالا مربوط به کمر باشه یا اصطلاحاً مربوط به عضله پرفورمیس باشه، بالاخره یه گردش خون ایجاد میکنه. اما اگر چیزی که مربوط به دیسک، درد سیاتیک رو اول باید ببینن. اگر مربوط به کمره، خب بعد اصلاح فرض کنید دیسک بکنن، فتق دیسک باشه، بیرون زدگی مهره به هر طریقی. اگر مربوط به گرفتگی عضله پرفورمیس، مربوط به اختلالات خونیه، تشخیص دقیق پیش طبیب حاذق بدن و بعد درمان بکنن. خب
حالا میگه این ارق النسا اینا هم در فصل پاییز، بالاخره فصل سرد و خشک، غلظت خون ایجاد میکنه، گردش خون در اندام ها کم میشه، میتونه اینم ایجاد بکنه. ازم طحال هم که خب مشخصه، ازم یعنی ورم، بزرگی، عذرخواهی میکنم، ازم طحال بزرگی طحال، ورم طحال، این هم دیگه انواعی داره، توضیح داره که حالا به یکی از مهمترین کارهایی که در ورم طحال باید انجام بدن، ما زیر کبد یک وریدی داریم بهش میگن ورید باب در طب سنتی، در طب رایج بهش میگن پورت یا پورتال وین، ورید پورت. از اینها یک مجرایی داریم به این سمت که طحاله، اگر اینجا کبد باشه ما این سمت طحالو داریم که خون برگشتی طحال میاد از طریق این ورید برمیگرده. اینو اگر پاکسازی بکنن، یعنی ورید باب یا ورید پورتو پاکسازی کنن، خیلی کمک به تخلیه طحال و ورم طحال میکنه. در کنارش فرض کنید ترشی میوه کبد، چیزهایی که مستفرغ و پاکسازی کننده طحالن و داروهای ضماد و اینها کمک میکنه. در بیماری ها و اینها باید بحث بکنن. پس اساسا فصل خیلی مهمیه، فصل پاییز باید به پرهیزات و توصیه ها دقت زیادی بشه. بیماری های خیلی بدی میتونه در این فصل ایجاد بشه به خاطر اساسا این مضاد بودن این فصل با مزاج انسانی و حیات. خب تدابیر فصل پاییز چیه؟ یکی که توصیه به خوردن غذاهای گرم و تند. ببینید ما دقت بکنید، یک کثیف داریم، یه لطیف داریم. کثیف، این کثیف اصطلاحی نیست که در مقابل تمیز میگیرن. کثیفی که اینجا هست یک اصطلاحی در طب سنتی به معنای فشردگی اجزاست. یعنی یه چیزی که میگن تکاثفش بیشتره، یعنی اجزایش در هم فشرده تر اصطلاحاً. یا یه چیزی که میگن لطیف تر، اجزایش از هم بازتره، لطیف تره. مثلا گوشت گاو اشتباهاً فکر میکنن سرده، گوشت گاو گرم و خشکه، در منابع طب سنتی هست، اما چون غلیظه، تکاثف بیشتری داره، اجزایش در هم فشرده است، هضم سختی داره، خون غلیظی ازش تولید میشه، اصطلاحاً خون سوداوی یا خون سرد و خشکی تولید میکنه چون خیلی تکاثف داره. بعد خیلی شخص هضم قوی داشته باشه، فعالیت سنگینی داشته باشه که بتونه اون گوشت رو میل بکنه. در مقابلش لطیفه. خب این وقتی فصل سرد و خشک به سمت خشکی میره، به سمت غلیظ، خود سردی ببینید قبض ایجاد میکنه، خشکی هم در کنارش اینو تشدید میکنه. آبی که شما تو یخچال میذاری تو فریزر چه اتفاقی میفته؟ یخ میزنه دیگه، جمع میشه. این توصیه به خوردن غذاهای گرم و تند باز با همه اون مباحثی که عرض کردیم، نسبت به مزاج، نسبت به سن، نسبت به فصل، در حفظ و صحه داریم این مباحث رو میگیم. وارد بیماری ها نشین، اگر بیماری داره طبیب حاذق میتونه تشخیص دیگه ای بده. این کمک میکنه. چرا؟ چون این تندی و این گرمی میاد چیکار میکنه؟ مثلا لطیفش میکنه. مثل آویشن. آویشن میگن ملطفه. ملطف یعنی چی؟ لطیف کننده است. یعنی این اجزایی که مثلا کثیفن، در هم فشردن، غلیظن، اینها رو میاد چیکار میکنه؟ لطیف میکنه. برای همین افرادی که معده ضعیفی دارن، هضم ضعیفی دارن، یه مقدار مثلا پودر آویشن تو غذاشون بپاشن، این کمک میکنه این اجزای غذا لطیفتر میشه، هضمش آسانتر میشه. خب توصیه به خوردن خب غذاهای گرم‌تر قاعدتا، مثلا گوشت بره اگر شخص حال شرایط داره میتونه میل کنه، مرغ چاق اصطلاحاً یه مقدار چاق‌تر باشه. حالا اگر مرغ محلی باشه چند روزی بهش گندم داده باشن، یه مقدار خودش رطوبت و چربی و اینها داشته باشه، خود این کمک بکنه که چی؟ این خشکی و سردی اصطلاحاً کمتر بشه. و حالا مثلا اگر بخواید روغن بریزن، مثلا روغن کنجد، روغن زیتون، روغن‌های مثلا گرم‌تر که رطوبتی بده، روغن بادام شیرین. از شیرینی هایی که میتونه استفاده کنه، شیرینی مثلا بادام و شکر، اصطلاحاً بادام تازه شکسته، بادام درختی باشه. اینو مثلا اگر یبوست داره داخل آب جوش بذاره، چون پوست بادام قبض داره، یعنی یبوست ایجاد میکنه و این پوستش رو جدا بکنه. این بادام ها رو فرض کنید مثلا حریره بادام درست بکنه، یا شکر اینها، چون شکر جذبش رو بهتر میکنه، کبد دوست داره، خود این چاق کننده است و خیلی خوبه. یا میتونه مثلا حلوای بادام درست کنه. روغن بادام شیرین میتونه میل کنه. در این فصل افرادی که خشکی زیادی دارن، پوست خشکی دارن یا یبوست هایی دارن که از خشکی زیاده، اصطلاحاً چون یبوست علل متفاوتی داره، اصطلاح عام میشه خشکی ولی عللش متفاوته، میتونن مثلا روغن بادام شیرین 2 قاشق 3 قاشق غذاخوری با آب ولرم و 1 قاشق چای خوری مثلا عسل مخلوط کنن، روزانه 1 مرتبه 2 مرتبه میل کنن، رطوبت خوبی به بدن میده و اساسا بادام خیلی خوبه. گلقند ترکیبی از
گل محمدی و عسل یا شکر نسبت به مزاج‌های مختلف، این هم یه ترکیبی درست میکنن. حالا با گل محمدی تازه است معمولا، نباشه با خشکش مقدار گلاب اینها میپاشن، با عسل و شکر و اینها دارن. حالا برخی از عطاریا اینها معمولا دارن. گلقند خوبی باشه اینو میتونن استفاده بکنن، لینت مزاج میاره، خیلی کمک میکنه و برای این فصل اساسا در تدبیر حفظ و صحی پاییز و زمستان گلقند خوبه، حلوای بادام خوبه. بس کردم ببینید بادام یادار هضمش غلیظ‌تره. حالا کسی که معده ضعیف‌تری داره در نوزادان چی میدن؟ حریره بادام میدن. چرا؟ چون این بچه معده‌اش ضعیفه، حریره میکنن، یه هضمی و اصطلاحاً در ظرف براش انجام میدن، میپزه، لطیف‌تر میشه. حالا این بچه میتونه میل بکنه. همین کارو شما میتونن بکنن، بزرگسالان هم استفاده کنن، قوت کمی از بدن میگیره. میوه های تابستانی مثل سیب، مثل خربزه، مثل به، مثل گلابی اینها خیلی خوبه. پرهیز از مجففات. مجفف یعنی خشک کننده ها، یعنی اگر شخص بیاد تو این فصل سعی کنه از خشکی ها، از غذاهای خشک، سرخ کردنی، مثلا شما سرخ کردنی با تفت دادن متفاوته. هر چی که سرخ بشه بالاخره اون رطوبتش کمتر میشه، خشکتر میشه، غلیظتر میشه. غذاهایی که خشکی زیاده اینها تا اونجایی که میتونه پرهیز بکنه. کثرت جما در طب سنتی میگه اعظم مجففاته، یعنی به شدت بدنو خشک میکنه. خب در این فصلیه که خودش فصل خشکه، بهتره که کمتر باشه و حتما تدابیر و اینها رو رعایت کنن. آشامیدن آب سرد. ببینید آب سرد ما یه بخشی داره در تدابیر ست ضروریه، یعنی هوا اینها تمام شد بعد وارد خوردن آشامیدن میشه، اونجا ما انشالله عرض میکنیم. اما اساساً آبی که یخ توش داره که کلا مضره. ببین اگر بخواد آب خنک بشه چون جوهرش متفاوت میشه، هضمش خراب میشه، یخ باید بیرون ظرف باشه که آب خنک بکنه. حالا اگر همین آبی که هست یخ که نه، یه مقدار خنک که باشه به هضم کمک میکنه. آب گرم هم خودش رخوت میاره مگر به صورت درمانی و اینها، معده رو ضعیف میکنه. حالا اونجا تشخیص میده یه شخصی باید آب خنک بخوره، یه شخصی یک مدت آب گرم بخوره، اما اساسا آبی که یه مقدار خنک باشه، اون به سمت یخ نره و اذیت نکنه، این آب خوبیه. ولی حالا تدابیر داره، همیشه هر زمان وسط غذا برای چه شخصی خوبه، برای چه شخصی بده، چه زمانی بخورن، اینها رو باید توضیح بدیم. ولی خب تو این فصل میگه یه مقدار باز اینم رعایت کن، حتی آب خنک، آب یخ، سرد، خیلی سرد میل نکنن. خوابیدن در مکان سرد، غسل با آب سرد. ما گفتیم 12 تا شرط داره برای کسی که میخواد اصلا با آب سرد دوش بگیره اصطلاحاً. حالا این یکی از تو فصل پاییز یکی از این ممنوعات غسل با آب سرد، بهترین اتفاق نیفته حتی اگر شرایطشو داره. فصل خوبی نیست برای این. و برهنه نمودن سر، میگه اصلا سعی کنی یه پوششی برای سرش داشته باشه. حالا برخی ها خیلی اصطلاحاً کثرت مو دارن، خیلی موهاشون زیاده، حجیمه، ولی خب باز اگر مثلا سرشون رو تراشیدن یا حجم موهاشون کمه یا اصطلاحاً به هر طریقی سرهای سردی دارن، ضعف گردش خون تو سر دارن، مخصوصا نزله و زکام، یعنی آبزش از بینی، خلط پشت حلق، اینها رو دارن، بهتره یک پوششی روی سرشون باشه، مخصوصا شبها که حالا سرد میشه یا صبحها. اینها خیلی کمک میکنه از پیشگیری از سرماخوردگی و بیماری ها. مثلا فرض کنید اگر از حمام و اینها میان، لباس ها رو مخصوصا برای کودکان قبلش گرم بکنن، مثلا رو بخاری چیزی، و یک مقدار این لباس خودش، این حمام سرد بوده، این رطوبت و سردی، اون لباس هم سرده، بچه میپوشه و بلا فاصله اون حرارتی هم که تو بدن داره میگیره و سرماخورده میشه. خب این لباس میشه قبلش یه مقدار گرمش کرد، حالا بخاری، بالاخره اتو یه مقدار حرارت داشته باشه که بچه وقتی اینو پوشید دیگه حرارت بدن بچه رو نگیره. خودش پیشگیری میکنه از سرماخوردگی که حالا بخشی که در بحث تدبیر حمام ان شاء الله عرض میکنیم. تک تک اینها، مثلا تدبیر جما داریم، تدبیر حمام داریم و خود خوردن و آشامیدن و اینها، دونه دونه تک تک اینها، تدبیر ورزش، ریاضت، اینها یک فصل‌های مجزایی است و خودش مفصلا اینها رو بحث کرده جناب حکیم گیلانی. یه توصیه ایشون در انتها میکنه، میگه که افرادی که بدنهای خشکی دارن، خشکی در بدن دارن، رطوبت کمی دارن، یکی از کارهایی که میتونن بکنن اینه یک روز در میان حمام برن. یک روز در میان حمام برین. حمامی که در طب سنتی میگیم با رش الماء، یعنی یه دوشی باشه، یه آبی رو سر بریزه نیست. این حمام منظور حمامیه که
حالا مثلا جکوزی که حالا یک حرارتی که آبی باشه و این 20 دقیقه نیم ساعت حالا نبود نهایتا مثلا یه وانی یه چیزی به هر طریقی یه مقدار این بدن رطوبت بگیره. بدن رطوبت بگیره چون آب گرم باعث چی میشه؟ باعث باز شدن انبساط میشه. اصلا این مسامات پوست و اینها رو باز میکنه. میگه بعد از اینکه 1 رو 20 دقیقه حالا در این جکوزی بود یا بالاخره داخل آب گرم بود به هر طریقی این مسامات پوست که باز شد، بعد بیاد روغن بنفشی بادام، اگر نبود مثلا روغن بادام شیرین، حالا بنفشه بادام بهتره، شروع کنه کل بدن رو چیکار کنه؟ با این روغن ماساژ بده. چرا؟ چون وقتی تو آب گرم رفته منافذ پوست باز شده، این جذب روغن میکنه. وقتی ماساژ داد 2-3 دقیقه صبر کنه و بعدش دوش بگیره. این خیلی کمک میکنه به رفع خشکی اینها و رطوبت خوبی به پوستشون میده.